1000 افغانی دیگه. شما بخیر از این استفاده کنین، خیر ببینین، خیر ببینین، خیر ببینین، سلامت باشین. برای ما قناعت کردیم همون نلا و گپایش هم برای ما یک دفعه نشان بود که کلی خوش آمدیم. خوب هستین؟ صحت شما خوب؟ بخیر؟ سلامت؟ سلامت. چطور است؟ خیلی کار شما خوب هستین؟ یاد باشین که توجه نبود. صحتتون خوب؟ سلامت. ما از این بخاریای ترکی کار داشتیم. چند از قیمتش میشه ببینیم؟ مختلف است. خب بریم یک دفعه کدام رو ببینیم. بیننده عزیز، ما فعلا در بازار بامیان هستیم. آمدیم بخاری بگیریم برای کاکانی زمان. هوا را میبینید که ابری است، زمستان نزدیکه و آمادگی میگیره به خاطر زمستان. بریم داخل. یک بخاری ترکی بسیار مقبوله. بعد لالا جور بیم که چند میگه. امیدوار هستم که لالا پار نکنه، سرما خیلی قیمت نکنه. بیاین که بریم داخل. وضعیت کاروبار خدا رو شکر میگذره. اول نامتون رو برام بگید، نام شریفتون چیست؟ محمد سرور خان. وضعیت کاروبار چطور است؟ خدا رو شکر، گرچه کاروبار نسبت به سال قبل کم است؟ کم شده، خب بازم خدا رو شکر روز تیر میشه. بسیار خوب. اینجا چی نوع بخاری‌ها داریم؟ شما چری دارین، بخاری دارین، چی دارین؟ قیمتاش چند است؟ چری هم هر قسم چری داریم، هم ترکی داریم، هم ساخت افغانستان داریم که شبیه ترکی ساخته شده. و هم چریای هر قسم چری از بر ما یک چری را بتین که خودش هم بسیار با کیفیت باشه و قیمتش هم ارزان باشه. خب کنی ارزان
قیمتش هم خوبیش باشد تو قیمتاش چند افغانیش چند است این ترکیش چیزی چند است ساخت قیمت چیزش اما کیفیتش اما ساخت افغانستان است قیمت 14000 روپیه یعنی چری ترکیه است یا من 16000 روپیه خب 16000 افغانی اجانا بسیار قیمت است خب دیگه بر ما که مراعات بکنین باز چند مراعات میکنین یک دفعه خصوصیات از این بر ما بگو کی چری به نام سلیم افسی است دیگه داشتار است اجناسش یک قوه داخلی داشت داره دو تا پای 4 تا نل داره یک کژنل داره یک تخت منقل داره بسیار اجناسش تکمیل است بسیار خوب بسیار خوب خب چند بربت آخرش هم قیمتی بله و نخیرش بگو ما قیمت نگفتیم خیر بازم یک 300 مراتب است 300 Dear followers, I'm talking with him and now we are negotiating about the price of this stove and he says he will give us 300 discount but this is meaningless to me because I know about the bazaar here so it's really interesting but we want the one of the stove it should be the best one so now we are negotiating and Dana will write on the price on the subtitle. خب این قیمتی 16000 که شما گفتین برای ما بسیار قیمت است. شما یک چیزی بگوین چند دقیقه کار کنه چیزی مرد بکنه دیگه خب ما شما گفتین آدم‌ها دیگه ما چیزی ندارم خب یک مرد بکنه این قصه رقم است که کاکا نیازمند یک مغاره میشینه نام خود یک فامیل کلان داره دیگه باز امی از طرف همین دوستاش و این کمک شده کسایی که چینل ما رو میبینن بیننده هستن باز اونا یک مقدار پول بر ما دادن که مردمایی که نیازمند شما کمک بکنین باز از جمله که ما کاکا نیازمند در نظر گرفتیم که نام خدا فامیلش کلان است خب کارم میکنه کارش هم چنانی خوب نیست دیگه میرم یک قیمت بگوین کاکا نیازمند اگه اجازه باشه 300 طرف شما خود اجازه دارم دیگه اینمی شما گفتین 16000 به 300 تخفیف بدین خب با شما اصل از چند میاد قیمت اصلیش؟ بدار حساب است که ما خوب یعنی میره از حساب فروش 15500 کم نفروختیم هم نمفروشیم خب اینا که کاکا نیازمند است دیگه یک ذره مشکلات اقتصادی داره گپ است خدا خیر کسی را بده که همکاری کردن نمرشون $207 اینو برای ما آمده خب $207 بسیار یک مصارف جای و مثلا شما در نظر بگیرید یا مشکل نیست سعی هایی کار میکنیم که نزدیک خصوصا نه کباب برادرم که کار میکنه به خاطر درآمد پیداگری اینجاست ما شما را $200 میتیم با 1000 افغانی شما را با مگه خودتون شما فایده از اینا کم بگیرین شما را $200 میتیم با 1000 افغانی که 500 شما فایده بکنین دیگه اینا هم کاکا نیازمند یک آدم بسیار شریف است نام خدا دو دانه بچگک که دوگانی داره که بسیار دوست داشتنی است خب همین یک شما میگیریم دیگه چی داره امروز اجناس داره ما کارتم میکنم برشان صحیح اجناسش تکمیل است ان شاء الله که از در خوشی استفاده کنید سلامت باشین تشکر خیر ببینیم ما خوشحال شدیم که دوستا هستن که همکاری میکنن دوستایی که بخیرشون کم هستن بخیر باشین کوشش داریم که یک مقدار ما خیر ببینیم سلامت باشین تشکر میکنم از شما سلامت باشین اون که میگه بنی آدم اعضای یکدیگرن خب فرق نمیکنه که تو از کدام جغرافیا هستی قومی چی است زبان چی است لسان چی است ما شما انسان هستیم و همون کمک انسانی ما رو باید بکنیم دیگه باش که دیگه یک $200 است 1000 افغانی دیگه شما بخیر از را استفاده کنین خیر ببینین خیر ببینین خیر ببینین سلامت باشین برمای قناعت کردیم همون نلا و گپایش هم برمای یک دفعه نشان بودی کلی چیزش هم مکمل ببینیم ما کلش باز نمیداره ماشین ما کاکا نیازمند جایزه داری؟ کلیفه؟ اجان جایزه نه چیزا یک 5 سال پیش می آمده در بعضی کمپانی های چری فعلا نه نه تا یک تا داری؟ جان
نه ما سطل بخواد یک سطل پر نمیکنیم. باشه که دوزایی اگر پیزا پخته کنی یه از انسان را کنید ایتی همه راست جوالی چنگه چی سرکی بالا میکنم باشه هست کافه همکاری شما رو نخواهی؟ از هم دارم؟ نه قربان ندارم باید قربان مطلعی نه نه قربان باید پیز مرده باست یک قربان ندارم اجناس داخلش هم چک کنم کمبود نباشه دو دانه سرچش بکنم یک دو دانه یا سرچی رو که بالا بنکردش یا هم دی 3 ساعت باش مسایی کنم اینم کاجنالی تاوا هم سیخی داخل داشتش در کل یک کمان یک خورد نه؟ در کل مرخم است یک خیلی کمان یک خورد است نه؟ صداش هم اصلیست دیگه نه؟ صد در ما بتانیم همراه کاکا همکاری کنیم خیلی ببینیم بسیار زیاد تشکر میگاد بلای سیو از داخل ملی داشت بگیر توی طرف جای کاکا باش بگیرم با دیست شما رو باز اینجا طرفش نه برو کم بالا کاکا برو کم تو بالا کاکا کم بالا کاکا کاکا کم بالا کن خب فروشگاه میرزا حسین حسینی 10 سال است که در بامیان فعالیت دارد. بسیار خوب بسیار خوب. بیننده عزیز کسایی که در بامیان هستن پیش آقا حسینی برین اینا تخفیف خاص براتون میتن ان شاء الله. این فروشگاه را که نامش گرفتم در بازار بامیان است. ما بیننده های ما حتما میبینه از داخل بامیان. یک تبلیغات بر شما هم شد. اینا بسیار زیاد مراحت کردن. خیر نصیب شما. این تکمیل شده. چی می‌کنیم؟ ما نه تکمیل است دیگه کل چیز. ما یک جای رفتن نیستیم باید بیتری کپا بخریم. اینجا در بازار هم در بازار است در پشت میدان است بیتری تمام بیتری کار داریم یا دیگه است؟ بیتری قد گروپ کار داریم. خب بیتری هم داره گروپ. یعنی همسایه ما هستن با صد میریم بیتری هم بگیر. بیتری 70 امپر دارن. 40 ما. چند است قیمتش تا چند میاد؟ بریم این ببینیم. 4300 میستانه. بریم یک چی میکنیم قدش؟ با این دیجا باشه با خود بیتری بکنیم با مزایم شما تشکر. خداوند شما را خیر بده برادر. براتون اجازه سلامت باشید. خوش آمدید. سلامت. خوش آمدید.
چند بودم دیگه را گفتم سبب نگیرید اما 2600 و چند 2580 2500 کدام بهتیز بود چندی از 24 چیل شما تاش شما 2800 نه اونم رو دیگه 2580 بود 9 کیلو وزن 9 کیلو وزن داره به تضاب 2 کیلو 300 گرم سلاس اونم است به تضابنی تو بیا کامل مرا شده مثلا سیکن یک دیگه بگیریم اون 2800 نه لالا دیگه اون چیزی که همون گفت دیگه 580 رو میگه تو 800 2580 بود 2500 آه ما را گفتیم که 2500 بدیم و مشکلش این بود که در گفت ما در کمره نمیگیم خب ما یک یوتیوبر هستیم تضاب داره اینجا تضاب بدون تضاد من تضاد شد 2600 چه مورد میکنم 2600 برو سعی است خمیر به 2600 تا تیزاب هم پرت بش تضاب پرت میده یک دانه گروه هم بگیریم گروه خیلی دوستان باشه این گروه ان شاء الله جواب میگه برش چند لاین هم بگیریم 3-4 ساعت چیز 3-4 روز این که دیگه کوا خراب است که میگه داخل برام مش نداره نه ده هون چارج کنه بود است باید میگه دو قطعه شود دیگه روشن کنید چک کنید یک گروه فعلا یاد کو باش فعلا برق نمیتونه تو تضاد نکنه نه وقتی حالا ببینیم اینجا چارج میزنیم شه سولار چارج نمیکنه نه مثلا نه امور اگه من کنید خیلی پیش بیاد تو دانو پیش بگیر بردن بخیر خوشخوی حالو نه چیه که ویدیو را سر نبگیر خراب نکن تو سرش اما خانه اگر که مشکل از ما تا کنیم سولار یک مایکروفی آوردیم اما تا دولت باشه کلدام کنیم چقدر تیزاب میخوره باز چند مدت باید تبدیل شود تیزاب یک بار تا تضاد میکنه دیگه تبدیل نمیشه تضاد تا که خراب نشده یک تضاد اگر کم کرد اضافه کم نیستش این بیتری رو دزگیر بالا میگیریم خب پوشه یک دانه گروه لنگ لنگ داری نداری لنگ لنگ چقدر باشه این نزدیک برای راست وسط است چند میشه یک چند گروه کنه تا گروه کلام هم روشن کنه گروه خود بیدار چرا نه جو رسید و گروه خیلی گروه نه گروه بود تو گروه بشم نه کلام بود کمی زیاد روشن هست دیگه روشن کار داریم نه یک قسم گروه باز مثلا کم خیلی اینجا است خیلی روشن است ما هستیم دیگه اصلا میگه نه اون رسید میگه که کلام چرا کنی کلام باشه که مثلا چه کلام آرام میشینه خواب روشن کنه پورا پورا نام میگیره بود میشه نام کنه نه یک منو از دیدم زی شوم بامای چی بودی هست؟ بامای توشهی بودی برعکس چه بالا خلاص گروه ساخته بالا تیپ کات نشون اونجا چیزی که بزنم رقم میکنم اما از سایسن ها ما میکنم کنم ها دیگه من میگیرم سایس
دام چی دام چاره ليش هست و خیلی ضعیف I'm fine. دیگه چی خلاص دیگه اینجا میشه पैसा हिसाब का मुताबिक कमा है شاید تحقیق نباشه. خیلی بینید تشکر سلامت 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 چریه سلام علیکم آقا. سلام علیکم. خوب هستین؟ سر شما خوب؟ سلامت هستین؟ افتار ما چطور هستین؟ خدا را شکر شما خوب هستین؟ بسیار شکر خدا. بینندگان عزیز، ما فعلا در فروشگاه چری و بخاری های ترکی میرزا حسین حسینی هستیم. با کیفیت ترین بخاری های ترکی را شما میتونید از این کمپانی به دست بیارین و چه؟ در ولایت بامیان شما وقتی که میایین میتونید در این فروشگاه اشتراک بکنین، مراجعه بکنین و اموالی که میخواین با کیفیت باشه در اینجا میتونید پیدا بکنین. یعنی لوحه‌اش است، شماره تماس است، میتونید با برادر در ارتباط شوین. بسیار زیاد تشکر بابت تمام همکاریاتون. دیگه کاکا از شما بخیر استفاده کنین. دیگه میرو بریم خدمات هر باشیم.
چاکی پیش نمیشه شیطر میدان شما نمیدونم طاولا دروازه مخالفه که باید استاد نمیشه دروازه بدید چی؟ شید یک جاکت کم پیچه چاکی خود یک طرف پیش میبر یک سری بیش نه پیش میبر هرش پیش بر برو پیش میبر این را پیش بیار Hoş geldin. Çima ne? Var basta. Nala mandak. الان اگه چیز کنه پیش کنید نه اگه چای نجات باشه از وقتی ما پیش میگیرم اونی چرا تشکر آقا خوش آمدید سلامت باشید شما خیر باشید تشکر خیر باشید خدا برکت بده خدا نگهدار
میکنم.